خدمت همه دوستای گلم. گرم به گرمی آفتاب جنوب، آتیش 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 آتیش. من تو مسیر عسلویه هستم، مثلا آتیش میاد پایین، کولر جواب نمیده. دوستان کمکی میخواستم ازتون. من خودم شاغلم، عسلویه کار میکنم، کارمندم، کارمند یه جایی هستم. خرج و مخارج زیاده، گرونیه، اجاره خونه از اون طرف، قسط و وام و خرج خونه و همون دیگه خبر داره دیگه. حوزه اقتصادی چجوری. خواستم ببینم اگه بخوام کاری را بندازم، یه شغلی رو را بندازم کنار دنبال شغل دوم، چه کاری رو پیشنهاد میدید که سرمایه زیادی نخواد و بشه سریع راهش انداخت کنم، چون خونی هم کم داشته باشه. توقع هم زیاده میدونم، ولی خب من خودم بالا چیزی به ذهنم نرسید به خاطر اینکه ذهنم خیلی مشغوله. به خاطر همین از شما دوستان کمک میکنم. ممنون میشم هر کس هر ایده ای داره برام کامنت کنه که بتونم کنار شغلم یه شغل دومی راه بندازم و منبع درآمدی بشه برام. من خیلی چیزا رو امتحان کردم. من رزین کار میکنم، رنگ آمیزی کار کردم، اسنپ کار کردم. رزین و رنگ آمیزی اینا رو انجام دادم. خودش حوصله میخواد، کار ظریف کاری داره، ولی خب حوصله‌ام نمیشه. نه که حوصله‌ام نشه، کشششو ندارم، چون یه خورده از لحاظ اعصاب و اینا ضعیفم. حوصله ظریف کاری و کار اینجوری ندارم. یه چند سالم کار کردم، ولی خب چون نمیشه به عنوان شغل دوم حسابش کرد. شما به خونه داری میخوان رنگ آمیزی کنی، توقع داری که سری کار تموم بشه تحویلش بدی. نمیشه. یعنی تایم هم اینجوری بود که جور در نمیومد. تا از سر کار بودم، اصلا می‌خواست بلند شیم به خونه مردم رنگ آمیزی کنی، نمیشه، جور در نمیومد. به خاطر همین بیخیال شدم. رزین هم یه کاری که تو منطقه‌ای که من دارم زندگی میکنم زیاد مورد پسندشون نیست. یعنی چند جا رفتم کار کردم براشون، کفپوش سوادی اینا رو هم براشون انجام دادم. طرف آخرش هم من گفت چیه زدی بردار میخوام سرامی کنم. آرایشگری هم دورش رو رفتم. بعد دیگه خدمت که عرض کنم خورده کاری زیاد انجام دادم. یعنی خورده کاری که دارم بهتون میگم کنار دست دوستا، بنا، برگار، بریکش، اینا رو کار کردم. ولی میخوام یه شغلی را بندازم که واسه خودم باشه، سرمایه زیادی هم نخواد. ممنون میشم ازتون که ایدی اگه داریم برام کامنت کنیم. کامنتاتون هم جواب میدم. مرسی، دمتون گرم.